سالیان میلیون ها دانش آموز و دانشجو درگیر کنکور هستند. درس، جزوه، آینده‌ام چی میشه؟ همه اون شب بیداری ها دارم به کجا میرم؟ خب آقا جان، چایخور واقعی اونیه که تو گرمای تابستون هم چای بخوره. آره. الان که دارین این ویدیو رو میبینید فکر کنم یه کوچولو دیره برای اینکه بیام درباره درس خوندن و برنامه‌ریزی کردن و کنکور و اینجور چیزا صحبت کنم. البته چیزایی که میخوام بگم صرفا فقط برای کنکوریا یا کسایی که نزدیک کنکور هستن نیست و به نظرم هر کسی میتونه نگاه کنه. بیشتر یه جورایی از تجربیات خودم میخوام بگم و این دوره‌ای که درس خوندم و یه حقیقتی هم درباره خودم بهتون بگم که خیلی وقت بود میخواستم بگم ولی به دلایلی که جلوتر میگم نگفتم تا حالا. ولی خب آره، ویدیو امروز درباره برنامه‌ریزی کردن کنکور و نمیدونم این چیزا نیست که مطمئنم خودتون بهتر از من بلدین این چیزا رو. همه ما دنبال یه شغل خوب، درآمد خوب، آینده خوب و همه ایناییم و خب کیه که بعدش بیاد. و این دوره تحصیلیمون و مخصوصا کنکور یه جورایی، حالا جوری که بقیه میگن، به عنوان دوره سرنوشت ساز ما حساب میاد. حالا درست و غلطش دیگه با خودتون. و اینم اضافه کنم که تمام چیزایی که میخوام تو این ویدیو بگم فقط و فقط نظر شخصی خود منه و خیلی خوشحال میشم که توی کامنت ها حتما نظرتون رو برام بنویسین، چون که درسته من دارم با یه دوربین حرف میزنم ولی میدونم که بعدا نگاه میکنین اینو و خیلی دوست دارم که با هم دیگه صحبت کنیم و منم نظر شما رو بشنوم، یک طرفه نباشه این صحبت های من. ما از اول دبستان تا این 12 سال 12 سال تحصیلیمون هممون داریم توی یه سیستم آموزشی درس میخونیم، توی چرخه‌ای داریم رشد میکنیم، بزرگ میشیم، درس میخونیم که همونو گذروندن و فکر میکنیم این فرمولی که حالا یه عده‌ای دنبال کردن باهاش به موفقیت رسیدن برای همه ما جواب میده، در صورتی که اینطور نیست. همه ما آدما با هم دیگه فرق داریم. به نظرم این چیزی نیست که من بخوام بگم به نظر من همه با هم فرق داریم، چیزی که کاملا مشخصه که همه با هم دیگه فرق داریم. و وقتی میایم همه آدما رو توی چارچوبی میندازیم که همه باید یه جور فکر کنن، یه کاری رو انجام بدن و حتی یه جور لباس بپوشن، این محدودیتی که به وجود میاد دیگه باعث میشه خارج از اون چارچوب فکر نکنیم و واقعا میاد این خلاقیت ما رو میخشکونه، میترکونه. خیلی ها درس خوندن رو دوست دارن مثل خود من، یا بهتر بگم دوست داشتم و الانم که به اون موقع فکر میکنم اصلا پشیمون نیستم از اینکه اون همه درس خوندم. چیزی که از اون موقع درس خوندنم یاد گرفتم این بود که چقدر هدف داشتن خوبه و برنامه‌ریزی کردن مهمه. کل جنبندی که بخوام بکنم یه چیز خیلی مهمی که یاد گرفتم این دوتا چیز بود. اما چیزی که اون موقع دیر متوجه شدم تو اون اوج درس خون بودنم این بود که همش همین نیست، یعنی همش محدود به این کتابایی که تو داری میخونی نیست، همش محدود به چیزایی که معلمت یا استادت داره میگه نیست. انقدر که ذهن ما رو با مطالب و درس‌های مختلف و جزوه و انتگرال و ایمان تقوا عمل صالح و اینجور چیزا پر میکنن، دیگه جایی برای اطلاعات جدید و متفاوت نداریم. مثلا خیلی کم پیش میاد دیگه بریم یه کتاب خارج از درسی بخونیم، نه شاید وقتشو داشته باشیم نه حوصله‌شو. ولی جامعه داره به این سمتی میره که مردم متوجه میشن که تحصیلات آکادمیک واقعا برای همه نیست، یعنی به درد همه نمیخوره. قضیه همون فرمول است که گفتم همه میخوان همونو دنبال کنن. من واقعا سر کنکور خودمو کشتم، یعنی مدرسه میرفتم، بعد از مدرسه صاف میرفتم کتابخونه، ناهارمو با خودم میبردم تو کتابخونه، ناهار میخوردم تا غروب، دوباره شب میومدم خونه، همون چیزایی که تو کتابخونه خونده بودم و مرور میکردم، تست میزدم و 1 سال اینا من به همین شکل زندگی کردم. بعدش هم که نتایج اومد و دقیقا همون دانشگاهی که میخواستم قبول شدم، کلی خوشحال و خندان و شادان. ولی بعد که رفتم دانشگاه یهو دیگه اون پله های ترقی که داشتم بالا میرفتم، یهو از بالای اون پله ها نگاه کردم که مثلا خب من الان رسیدم اینجا، الان چی این منم مثلا گفتم الان چی کار کنم، الان چی میشه. حوصله‌ام نداشتم بیشتر از اون برم بالا و واسه همین شد که تو دوره دانشگاه خیلی افت کردم
بودم، یه محیط مدرسه نبود، وارد یه محیط جدید شده بودم، دانشگاه هم یه شهر دیگه بود، یهو همه چیز جدید و تازه شد برام و اونجا بود که از یه زاویه دیگه دیدم. اون سالی که من داشتم برای کنکور میخوندم کلا پیانو رو ول کرده بودم، در صورتی که من از 11 سالگی اینا داشتم پیانو میزدم و همیشه هم دوست داشتم موسیقی بخونم، ولی همونطور که همیشه اطرافیانمون میگن موسیقی در کنار درست، یا حالا هر چیزی که دوست داری میگن اینو بخون اونم در کنارش. راستی مامان من میخوام کارگردان بشم. چی؟ کارگردان دیگه، مثلا فیلم بسازم، بازیگر انتخاب کنم. برو این شغل پیدا کن پول در بیاد از توش. کارگردانی چی پول توشه؟ والا به خدا من دوست دارم که کارگردان بشم. دختر منیژه خانم نگاه کن، مهندسی پزشکی قبول شده. ماشاءالله ماشاءالله. چیزی که می‌خواستم توی ویدیو بهتون بگم و این مدت نمیگفتم این بود که من از دانشگاه انصراف دادم و دقیقا هم یه 2-3 ترم مونده بود تا بتونم لیسانسمو بگیرم، ولی انصراف دادم. تا الان هم به نظرم بهترین کاری بود که میتونستم انجام بدم و دلیل اینکه نمیگفتم این بود که اکثر مخاطبای من جوونن و نمیخواستم با حرفام یه جورایی تاثیر بذارم یا یه وقت خدایی نکرده تشویق کنم کسی رو به اینکه حالا به این طرح تحصیل کنین، اصلا بزنید زیر کاسه کوزه همه چی اینا. نه اصلا اینطور نیست. من هم خیلی درس خون بودن رو امتحان کردم و هم درس نخوندن رو. من موقعی که انصراف دادم از دانشگاه واقعا یه هدفی داشتم، یعنی اون موقع هم کار میکردم هم درس میخوندم، موقع هنرجو داشتم، پیانو درس میدادم واسه خودم و واقعا حس میکردم با اون کارم شادم، با اون کارم خیلی حال میکنم با اون و درآمدم داشتم واسه خودم. واسه همین اگر براتون سواله که مثلا خانواده‌ات چیزی نگفتن، دور و بری‌ها چیزی نگفتن و اینا، خدا رو شکر ساپورت کردن، یعنی میدیدن که من دارم کار میکنم و دانشگاه یه جوری چیز اضافه‌ای شده بود. مخصوصا اینکه تو دانشگاه اصلا خیلی‌ها سرسری میگرفتن، دانشجوها سر کلاس نمیومدن، استادا میپیچوندن و نمیدونم شاید تو دانشگاه اشتباهی افتاده بودم، ولی همه اینا به هر حال دست به دست هم داد که من همون از یه زاویه دیگه ببینم و ببینم که همش این نیست. یعنی من اون مدتی که همش سرم تو کتاب بود و هیچ چیز دیگه غیر از کتاب نمیدیدم باعث شد از همه اینا غافل بشم که کتابای دیگه‌ای هم به جز کتابای درسی هست، یا مثلا میتونی بیرون بری، میتونی خوش بگذرونی، میتونی از طریق هنرت پول در بیاری. اینا چیزایی بود که من نمیدیدم و به هر حال منم تحت تاثیر جامعه بودم و این انصراف دادنه بر من جواب داد. بچه‌ها هدف من کلا از این حرفایی که میزنم اینه که اگر کنکور میدین، اگه درس میخونین، اگه یه رشته‌ای رو دارین انتخاب میکنین یا حالا انتخاب کردین، برای خودتون انتخابش کنین. یعنی و انتخابش که میکنین خودتون خیلی خیلی دوستش داشته باشین. به اصرار کس دیگه‌ای، حالا پدر مادرتون یا عمه، خاله، دایی، دوست، آشنا انتخاب نکنین. تحت تاثیر چیزی قرار نگیریم. همونطور که من تحت تاثیر قرار گرفتم که فکر می‌کردم حتما باید یه تحصیلات آکادمیکی داشته باشم که بتونم پول در بیارم یا موقعیت اجتماعی خوبی داشته باشم، در صورتی که جامعه همونقدر که به دکتر و مهندس و اینجور چیزا احتیاج داره به نجار و آرتیست و باغبون هم احتیاج داره. همه این کتابای انگیزشی و موفقیت و پولدار شدن و اینجور چیزا هم که بخونی، حرف کلشون اینه که باید تو زندگی هدف داشته باشی و اون هدفتو تا آخر عمرت دنبالش کنی. یعنی چیزی که ازش بازنشسته نشی. اگه یه شغلی رو انتخاب میکنی از انجام دادنش لذت ببری، از سر کار رفتن لذت ببری، از اون سختیاش لذت ببری. نگاه نکنیم مثلا کدوم رشته پول سازه بریم همون رو ادامه بدیم، مثلا دختر خالم چه رشته‌ای قبول شده من اونو برم. نظر من اصلا درست نیست. بعضیا هستن مثلا سالها 5-6 سال پشت کنکور میمونن فقط برای اینکه اون رشته‌ای که حالا یا خودشون میخوان، یعنی امیدوارم خودشون بخوان یا به اصرار کس دیگه میخوان قبول بشن رو قبول شن، که خب مثلا طرف میتونست اون 5-6 سال بره کسب و کار خودش رو راه بندازه یا یه مهارتی رو یاد بگیره. اصلا این
مهارت یاد گرفتن خیلی مهمه. این مهارته که میتونه ما رو به موفقیت برسونه، حالا به پول درآوردن برسونه. هر مهارتی که تو توش خوب باشی. میتونی یه آشپز خیلی خوب باشی، یه آشپزی باشی که واقعا با شغل عشق میکنی، در صورتی که مثلا یه دکتری هست که شغلش رو دوست نداره. امیدوارم حالا هر مسیری رو که میخواین انتخاب کنین یا انتخاب کردین توش موفق ترین باشین، موفق ترین خودتون باشین. خودمون رو با خودمون مقایسه کنیم، با این و اون مقایسه نکنیم، چون که ما هممون متفاوتیم و میتونیم بهترین باشیم به شرطی که بخوایم. خلاصه که همین کل ویدیو میخواستم درباره همین صحبت کنم. ببخشید اگه حوصله‌تون سر رفت. میدونم اینجور ویدیوهای نشستنی صحبت کردن نکی شاید زیاد طرفدار نداشته باشه، ولی سعی می‌کنم چیزایی که خودم باهاش حال می‌کنم درست کنم و چیزی که میدونم شاید بتونه حتی یک نفر رو کمک کنه. امیدوارم که اینطور باشه و خیلی خوشحال میشم که توی کامنت ها حتما نظرتون رو بنویسین و اگر از این ویدیو خوشتون اومد حتما لایکش کنید و اگر دوست داشتید ویدیوهای بیشتری از من ببینید حتما سابسکرایب کن هموطن. خیلی دوستتون دارم نیکی فامیلی و من شما رو توی ویدیوی بعدی میبینم. خدافظ.